درود بر شما همراهان عزیز پادکست تاقچه. در اپیزود پیشین سفری به دنیای بوتیقای خیال داشتیم. با الهام از بخش نخست کتاب بوتیقای معماری اثر آنتونی سی آنتونیادس، راهبردهای نامحسوس به سوی خلاقیت در معماری را بررسی کردیم. از استعاره، شعر و مفاهیم انتزاعی گفتیم که چگونه معماری را به قلمروی احساس و معنا میبرد و معمار را در مسیر خلاقیت یاری میدهد تا تجربی شاعرانه بسازد. اما این بار در بوتیقای فرم به سوی جهانی ملموس‌تر گام برمی‌داریم. در این اپیزود به جای خیال و انتزاع به هندسه، مصالح، طبیعت، تاریخ و تأثیر سایر هنرها در معماری می‌پردازیم. در بخش دوم کتاب بوتیقای معماری، آنتونیادس از راهبردهای محسوس به سوی خلاقیت در معماری سخن می‌گوید. با ما همراه باشید تا ببینیم چگونه می‌توانیم با بهره‌گیری از عناصر محسوس اثری خلاقانه و ماندگار بیافرینیم. در ابتدا نقش تاریخ و مطالعه پیشینه‌ها در خلاقیت معماری را مرور می‌کنیم. آنتونیادس معتقد است شناخت تاریخ نه تنها به درک عمیق‌تر معماری کمک می‌کند، بلکه می‌تواند منبع الهام برای خلاقیت باشد. اما چگونه؟ یک معمار با مطالعه آثار تاریخی تصاویر ذهنی غنی‌تری از فضاها در ذهن خود می‌پروراند. این تصاویر مانند قطعات پازلی در ذهن ذخیره می‌گردند و در لحظه خلاقیت به شکل‌های جدید ترکیب می‌شوند. البته این فرایند برای همه یکسان نیست. برخی معماران ممکن است بدون مطالعه تاریخ نیز خلاقانه عمل کنند، در حالی که برخی نیاز دارند از پیشینه‌های معماری الهام بگیرند. اما میان جامعیت تاریخی و تاریخ‌گرایی تفاوتی ظریف وجود دارد. تاریخ‌گرایی تنها به تقلید از فرم‌ها و عناصر ظاهری معماری گذشته می‌پردازد، مانند ستون‌های عظیم، قوس‌ها و سنتوری‌های تزئینی که در معماری پست مدرن یا آموزش‌های مدرسه بزار دیده می‌شود. اما این نگاه سطحی نه تنها خلاقیت را محدود می‌کند، بلکه هزینه‌های ساخت را نیز افزایش می‌دهد. در مقابل، رویکرد جامعه گرای تاریخی معماری را فراتر از فرم می‌بیند و به جنبه‌هایی مانند اقلیم، شیوه‌های ساخت، پیشینه‌های فرهنگی، نمادها، اسطوره‌ها و حتی تشابهات بین بناهای مختلف توجه دارد. اگر تنها فرم‌های گذشته را تقلید کنیم، در بهترین حالت تصویری سطحی از تاریخ را ارائه داده‌ایم. اما اگر به عمق معانی تاریخی و فرهنگی نفوذ کنیم، می‌توانیم از معماری کهن نه فقط به عنوان الگویی بصری، بلکه به عنوان بستری برای ایده‌های نو بهره ببریم. آنتونیادس تعریف متفاوتی نیز از کلاسیک بودن ارائه می‌دهد. از نظر او، معماری کلاسیک تنها به دوره‌های تاریخی خاص مانند معماری یونان یا روم باستان یا دوره اوج هر سبک هنری محدود نمی‌شود، بلکه معماری است که به تعادل، تناسب و توازن رسیده باشد. بر این اساس بسیاری از آثار معماری معاصر را نمیتوان کلاسیک نامید، چرا که در آنها این اعتدال وجود ندارد، حتی اگر به اوج مهارت و تکنیک دست یافته باشد. اما نمونه از تأثیر تاریخ در خلاقیت معماری. هوشنگ سیحون، معمار برجسته ایرانی، در طراحی مقبره بوعلی سینا تلفیقی از معماری سنتی ایران و عناصر مدرن را به کار برد. ساختار این مقبره از گنبد کاووس الهام گرفته شده و به نوعی بیانگر پیوند دانش، حکمت و تاریخ معماری ایرانی است. استفاده از فرم‌های هندسی، مصالح بومی و نمادهای معماری گذشته نشان دهنده ارتباط عمیق این اثر تاریخی با فرهنگ ایران است. همچنین سیحون در طراحی این مقبره از اصول معماری ایران مانند تناسبات، محورهای دید گسترده و استفاده از نمادهای تاریخی و هندسی بهره گرفته. این بنا نمونه از رویکرد تحلیلی و ترکیبی به تاریخ معماری است که نه تنها فرم، بلکه مفاهیم عمیق تاریخی و فرهنگی را نیز در خود جای داده.
اما هندسه چگونه زبان پنهان خلاقیت در معماری شد؟ هندسه از آغاز تمدن ابزاری برای کشف و ساخت بوده است. معماری معابد کهن، مساجد، پل‌ها و برج‌ها همگی از نظمی هندسی پیروی کردند. معماران همیشه در زمره کاربران عملی هندسه بودند و واژه مهندس به معنای هندسه‌دان است. اما این هندسه علاوه بر ابزاری برای نظم بخشی می‌تواند بستری برای خلاقیت باشد. آنتونیادس هندسه را راهی به سوی خلاقیت می‌داند، ولی در چارچوبی جامعه‌گرا. او معتقد است که اگر معماری اسیر فرم‌های از پیش تعیین شده شود، روح فضا از بین می‌رود. اما وقتی هندسه با آزادی ترکیب شود، راهی به سوی نوآوری باز می‌شود. فرم‌های هندسی را می‌توان به 3 دسته تقسیم کرد. فرم‌های خالص افلاطونی که وجودی الهی و انکارناپذیر دارند، فرم‌های آزاد که طراحی را به خلاقیت شخصی می‌سپارند و فرم‌های ترکیبی که تعادلی میان این دو را برقرار می‌کنند. در بسیاری از بناهای تک عمل کردی مانند معابد، پل‌ها، ورزشگاه‌ها یا آشیانه هواپیما، فرم‌های هندسی کاملاً خوانا و هماهنگ با سازه هستند. اما در ساختمان‌های پیچیده امروزی چالش اصلی هماهنگی فضاهای مختلف است. اینجاست که معمار باید میان عملکرد و هندسه تعادلی هنرمندانه ایجاد کند. گاهی وابستگی به هندسه میتواند به محدودیت تبدیل شود. فرانک لوید رایت در برج پرایس آنچنان درگیر زمینه هندسی 60 درجه شد که فضای داخلی انعطاف خود را از دست داد و حاصل آن محدودیت مبلمان و فضای کار و راحت نبودن آن است. در مقابل لویی کان در موزه کیمبل از شبکه‌های هندسی ساده‌ای استفاده کرد که نه تنها فضا را تعریف می‌کنند، بلکه به نور و حرکت زندگی می‌دهند. به طور کلی 2 راهبرد در طراحی بناهای با عملکرد پیچیده وجود دارد. یکی همساز کردن نیازهای مختلف زیر پوشش یک حجم هندسی کلی، دوم تفکیک و جداسازی بخش‌های عملکردی مختلف و همسازی هندسی آنها با توجه به وحدت کلی. آنتونیادس معتقد است ترکیب زمینه‌های هندسی با آزادسازی طراحی می‌تواند به جامعه‌گرایی هندسی منتهی شود. معمارانی مانند آلوار آلتو نظام‌های هندسی را با آزادی و عملکرد در هم آمیختند و همزمان از مقیاس ریز و جزئیات در نظام هندسی منطقی بهره بردند. آثاری مانند دانشگاه اوتانیمی، سالن فنلاند و کتابخانه سانیوکی از این دستند. در معماری گذشته ایران، شبکه‌های هندسی مدولار برای ایجاد وحدت و هماهنگی حال و هوای خاصی را ایجاد می‌کرد، در حالی که این زمینه‌های هندسی همزمان برای انطباق با سایت یا عملکرد انعطاف دارند. نمونه‌ای از آن مسجد جامع عباسی اصفهان است که جهتگیری شبکه هندسی آن برای انطباق با سایت و قبله تغییر کرده. هندسه اگر در مسیر درستی به کار رود، نه تنها محدود کننده نیست، بلکه راهی برای کشف و خلاقیت خواهد بود. نکته مهم یافتن تعادلی میان منطق هندسی و آزادسازی عملکردی است. کاربرد مصالح و خلاقیت. هرچند امروزه بسیاری مصالح و جزئیات آن را در فرایند ایده پردازی و خلاقیت معماری عامل اصلی نمیپندارند، اما حقیقت این است انتخاب مصالح فراتر از یک انتخاب فنی، ابزاری برای بیان حس و روح فضاست. هر متریال روایت خود را دارد. چوب بافتی زنده دارد و گرما میبخشد، سنگ استواری و اصالت را القا میکند و بتون صلابت و مدرنیته را بازتاب میدهد. همان گونه که شاعر کلمات را میچیند تا احساس را منتقل کند، معمار نیز مصالح را کنار هم می‌نشاند تا معماری را به زبانی شاعرانه بدل کند. از طرف دیگر، دوام و تأثیرگذاری کیفیات زیبایی شناسانه ساختمان در طی سالیان به انتخاب درست مصالح، هماهنگی فنی و اجرای صحیح آنها بستگی دارد. در معماری مدرن، گاه فرم، تکنولوژی و سرعت ساخت مصالح را به عنصری بی‌هویت و
عاری از رابطه حسی تبدیل می‌کند. نتیجه این غفلت فضاهایی است که فاقد اصالت و روحند و در طول زمان بی احساس و سرد جلوه می‌کنند. همچنین ترکیب ناهمگون و متعدد مصالح در بسیاری از بناهای تاریخگرای پست مدرن با اجرای ضعیف جرس‌های ضخیم که نمایشی و توخالی هستند و استفاده از مصالح مصنوعی و ساختگی به شکل مصالح بنایی تاریخی که صدای طبل می‌دهند و یا ترک خوردن نماها به علت استفاده از مصالح ناهمگون متعدد حضوری ساختگی القا می‌کند که ارتباطی صادقانه با مصالح و فضا ندارد. هرچند که برخی برنده جوایز معتبری نیز بودند. به عقیده نویسنده چارلز مور در پلازای ایتالیای نیو اورلئان با استفاده از ستونها و سرستونهای پلاستیکی و گچی شبه باستانی و افراد در ترکیب مصالح و مقیاس نامتناسب نمونه از این رویکرد سطحی و بدون صداقت مصالح را ارائه داده است. آثار آلوار آلتو را در نظر بگیرید. او از چوب آجر نه تنها به عنوان مصالح کاربردی بلکه به عنوان عناصر شاعرانه استفاده می‌کرد که در طول زمان زنگاری زیبایی شناسانه می‌گرفتند. در خانه آبشار فرانک لوید رایت سنگ، بتون و شیشه را در هماهنگی بی‌نظیر در فضایی خلق کرد که گویا طبیعت آن را ساخته است. یکی دیگر از رویکردهای مهم در استفاده از مصالح منطقه‌گرایی خلاق است. حسن فتحی معمار مصری نمونه بارز این تفکر است. او با احیای سنت‌های معماری بومی و استفاده از مصالح محلی فضاهایی خلق کرد که هم با محیط زیست سازگار بودند و هم از لحاظ زیبایی شناسانه غنا داشتند. یک معمار خلاق نه تنها از مصالح موجود بهره می‌برد بلکه روش‌های نوینی برای استفاده از آنها ابداع می‌کند. فرانک لوید رایت با ابداع بلوک‌های بتونی مسلح، پل رودولف با بتون شیاردار و معماران کاوشگر در مصالح همگی نشان داده‌اند که خلاقیت نه فقط در فرم بلکه در نحوه استفاده از متریال‌ها نیز تجلی می‌یابد. مصالح زبان خاموش معماری‌اند. اگر با دقت و حساسیت انتخاب و اجرا شوند، فضا را سرشار از حس و معنایی با دوام می‌کنند. معمار همچون یک شاعر باید زبان مصالح را درک کند و از آن برای خلق آثار ماندگار بهره گیرد. راهبرد مخصوص دیگر طبیعت را سرلوحه خود قرار داده. طبیعت همواره سرچشمه الهام برای معماران بوده، از نخستین سرپناه‌های انسان یا شاهکارهای معماری نوین. در طول تاریخ طبیعت نه تنها به عنوان منبعی برای تأمین مصالح بلکه به عنوان الگویی برای طراحی و سازماندهی فضاها در نظر گرفته شده. اسطوره‌ها و باورهای کهن نیز ارتباطی عمیق با عناصر طبیعی داشتند. در فرهنگ‌های کهن ایران و یونان تغییر فصول جشن گرفته می‌شد و اسطوره‌ها همواره با عناصر طبیعت در ارتباط بودند. در فرهنگ ایران زمین، آناهیتا، ایزد آب، اسطوره مقدس شناخته می‌شد. او بر روی کالسه‌ای که با 4 اسب کشیده می‌شد و نماد باد، ابر، باران و برف بودند می‌راند. نبرد میان چیشتر و اپوش روایت نبرد باران و خشکسالی است. این مفاهیم ریشه در درک بشر از طبیعت و اهمیت آن در زندگی داشته و بر تفکر و خلاقیت معماران تأثیر گذاشتند. تأثیر طبیعت بر معماری به 2 شکل دیده می شود: الهام محسوس و الهام نامحسوس. الهام محسوس از طبیعت همان تقلید از فرم‌ها و ساختارهای طبیعی است. گفته می شود سرستون کرنتین را مجسمه سازی با الهام از منظره سبدی از هدایا که با سنگ مربع شکل پوشیده شده بود و بر مزار دختری مدت‌ها مانده بود خلق کرده است. ساقه‌های آکانتوس دور سبد رویده بود و تا گوشه‌های درپوش سنگی به صورت مارپیچ در هم تابیده بود. کالیموس مجسمه ساز ستونها را با الهام از این منظره طراحی کرد. همین نگاه تقلیدی را در طراحی برخی بناهای معاصر نیز می‌توان دید. مانند خانه اپرای سیدنی
که یورن اوتسون با الهام از عناصر طبیعی آن را طراحی کرده. اما نباید فراموش کرد که گاهی تقلید مستقیم و ظاهری از طبیعت به دلیل هزینه‌های اجرایی گزاف، تفاوت با طبیعت یا عدم تناسب با عملکرد بنا ناکارآمد خواهد بود. الهام نامحسوس از طبیعت بهره‌گیری از اصول طبیعت به جای تقلید ظاهری است. فرانک لوید رایت طبیعت را نه به عنوان عنصری تزئینی بلکه به عنوان جوهره‌ای الهام بخش برای معماری ارگانیکش می‌دید. معماری که از هماهنگی درونی طبیعت الهام گرفته باشد. آلوار آلتو نیز با رویکردی مشابه معماری را امتدادی از طبیعت می‌دانست و آثارش را با مصالح بومی و فرم‌های ملهم از طبیعت شکل می‌داد. اما چگونه می‌توان این ارتباط محسوس و نامحسوس را در طراحی معماری بهتر درک کرد؟ یکی از روش‌ها مشاهده و ترسیم از طبیعت است. اسکیس زدن از بافت‌ها، سنگ‌ها، فرم درختان یا حرکت امواج به معماران کمک می‌کند تا به الگوهای طبیعی دقت بیشتری داشته باشند. تناسبات، رابطه جزء و کل، شریان‌ها، سیرکولاسیون، تناسب همه در اسکیس‌های طبیعتگرا حتی از یک برگ درخت می‌توانند دیده شوند. به عقیده لوکوربوزیه طبیعت اسرارش را فاش نمی‌کند مگر اینکه زمانی را به مطالعه و مداقه در آن بپردازیم. امروزه مفهوم معماری بیوفیلیک به دنبال ایجاد ارتباطی میان طبیعت و طراحی معماری است. استفاده از نور طبیعی، پوشش گیاهی در ساختمان و تهویه طبیعی نمونه‌هایی از این رویکرد هستند. الهام از طبیعت تنها به تقلید سطحی از فرم‌های طبیعی محدود نیست. سلسله مراتب، پویایی، تغییرپذیری و تعادل طبیعت را میتوان در طراحی‌های معماری گنجاند. اگر طبیعت را خوب بشناسیم، میتوانیم فراتر از آنچه که میبینیم برویم و به خلاقیتی عمیق‌تر و پایدارتر دست یابیم. در بخش دیگر آنتونیادس به خلاقیت از طریق ارتباط با دیگر هنرها و هنرمندان می‌پردازد. معماری همچون دیگر هنرها از تعامل و گفتگو با سایر رشته‌های هنری می‌تواند بهره برد. یک معمار می‌تواند با ورود به دنیای نقاشی، موسیقی، طراحی صحنه، تئاتر و حتی سینما نگاه خود را به فضا و فرم گسترش دهد. این ارتباط نه تنها به غنای خلاقیت کمک می‌کند، بلکه به او امکان می‌دهد تا از چهارچوب‌های ذهنی طراحی عبور کرده و به دیدگاه‌های نوینی در معماری دست یابد. در مدرسه باوهاوس این تعامل میان هنرها نهادینه شده بود. دانشجویان نه تنها در معماری بلکه در سایر هنرهای تجسمی نیز آموزش می‌دیدند. حضور چهره‌ای چون پل کله، کاندینسکی و یوهان ایتن در کنار معمارانی مانند میس وندرو و والتر گروپیوس نشان دهنده این پیوند میان هنرها بود. این شیوه تفکر خلاق را تحریک می‌کرد و دانشجویان را به درک عمیق‌تری از طراحی و فضا سوق می‌داد. یکی از توصیه‌های آنتونیادس این است که تجربه شخصی معمار در سایر هنرها به صورت آماتوری باشد، یعنی برای اوقات فراغت بدون هیچگونه اجبار یا تعهد حرفه‌ای تا معمار احساس نکند مجبور است آثاری بیافریند که از نظر کیفیت حرفه‌ای و بی‌نظیر باید باشد. در نتیجه ذهن معمار به صورت ناخودآگاه تمرکز آساینده‌ای می‌یابد که پیش نیاز ایده و خلاقیت است. نقاشی، مجسمه سازی، موسیقی و یا حتی نوشتن می‌تواند به معمار کمک کند تا از محدودیت‌های ذهنی فاصله بگیرد و خلاقیت خود را آزادانه پرورش دهد. جای شگفتی نیست که بسیاری از معماران برجسته مانند لو کوربوزیه، فرانک لوید رایت و آلوار آلتو علاوه بر معماری در نقاشی و سایر هنرها نیز فعال بودند. از دیگر راه‌های دستیابی به غنای خلاقیت در معماری همکاری مستقیم معمار با هنرمندان سایر رشته هاست. معمارانی که سابقه همکاری با نقاشان، مجسمه سازان و شاعران را داشتند، گاه آثار منحصر به فردی خلق کردند.
خانه هری نیلسون اثر اوژن کوپر نمونه‌ای از این همکاری است. خانه‌ای که طراحی آن برگرفته از نقاشی کودکانه‌ای بود که نیلسون از خانه رؤیایی خود ارائه کرده بود و به طور شهودی می‌دانست چه می‌خواهد. این تعامل میان معمار و هنرمند اثری خلق کرد که فراتر از یک خانه معمولی بود. از میان هنرها، رقص و موسیقی هنرهایی هستند که چون معماری در بستر فضا و زمان جریان دارند. مطالعه‌ای که روی آرایش رقص‌های اولیه انجام شده نشان می‌دهد که رقص‌های بومی و گروهی آرایش و انتظام خاصی دارند که شباهت نزدیکی به پلان‌های معماری و الگوهای آن دارد. در بسیاری از فرهنگ‌ها، الگوهای رقص‌های سنتی انعکاسی از معماری همان سرزمین است. دو شکل اساسی آرایش رقص، دوری و خطی، نمایانگر دو شکل بنیادی سکونت بشری است: سکونتگاه گرد یا راستگوشه. در سرزمین‌هایی که خانه راستگوشه را نمی‌شناسند، رقص‌هایی با آرایش خطی وجود ندارد. کانسپت چرخش در عرفان و رقص سما یا رقص کردی با فرم دایره‌وار و حرکات هماهنگ همچون معماری بومی بازتابی از وحدت، ریتم زندگی و پیوند انسان با طبیعت است. همان گونه که طاق‌ها و فضاهای معماری حس امنیت و انسجام را در بر می‌گیرد، حلقه رقصندگان نیز پناهگاهی برای روح جمعی و هویت فرهنگی می‌آفریند. اما بیش از هر هنر دیگری، موسیقی با معماری پیوندی ناگسستنی دارد. موسیقی همانند معماری از ریتم، هارمونی و تناسب بهره می‌گیرد. بسیاری از معماران از ساختارهای موسیقایی الهام گرفتند. در تحلیل آثار موسیقیدانانی همچون بارتوک می‌توان اصول معماری کلاسیک مانند نسبت‌های طلایی و یا اصول پنجگانه فیثاغورسی را مشاهده کرد. همان گونه که یک سمفونی از الگوهای منظم ساخته می شود، طراحی شهری نیز از نظم و تکرار بهره میبرد. در قطعه بهار جاویدان از آلبوم جاده ابریشم 2 اثر کیتارو، ترکیب خیالانگیز موسیقی با صدای آب زلال و روان روی سنگریزه ها می تواند الهام بخش معمارانی باشد که به دنبال خلق فضاهای هماهنگ با طبیعتند. همان گونه که خانه آبشار اثر فرانک لوید رایت موسیقی طبیعت را در معماری بازتاب می‌دهد. معماری و موسیقی تفاوت‌هایی نیز دارند. نمی‌توان همزمان به دو قطعه موسیقی گوش داد، اما می‌توان دو ساختمان را در کنار هم درک کرد. یک بنا همچون تکنوازی هویتی مستقل دارد، در حالی که شهر سمفونی است که اجزایش باید در هماهنگی باشد. برای رسیدن به این همنوایی به قواعدی کلی نیاز است که ریتم آن جوابگوی چندگانگی باشد. موسیقی و معماری ایرانی همچون دو زبان هنری در هماهنگی و تناسبات خود به یکدیگر گره خوردند. همان گونه که موسیقی با دستگاه‌ها و مقامات خود احساسات را در قالب نغمه‌ها جاری می‌سازد، معماری سنتی ایران نیز با بهره‌گیری از هندسه، نور و ریتم فضا، مفاهیمی عمیق را به ذهن و روح انسان منتقل می‌کند. ریتم در موسیقی همچون تناسبات در معماری نظمی پنهان را شکل می‌دهد که تجربه هماهنگ و دلنشین را برای ادراک انسانی فراهم می‌آورد. در این پیوند هر دو هنر از اصول مشترکی چون هارمونی، تکرار و تعادل بهره می‌برند، به گونه‌ای که می‌توان معماری را موسیقی منجمد و موسیقی را معماری روان دانست. زندگی نامه معماران پنجره‌ای است به درک خلاقیت، سخت‌کوشی و مسیر پرفراز و نشیب آن. آنتونیادس معتقد است که مطالعه این زندگی نامه‌ها نه تنها الهام بخش معماران جوان است، بلکه راهی برای شناخت فرایند خلاقانه و درس گرفتن از تجربیات بزرگان این عرصه محسوب می شود. اما آیا موفقیت معماران بزرگ تنها به استعداد آنها بستگی داشته؟ قطعاً نه. بسیاری از معماران موفق نه تنها از ابتدا نبوغی خارق العاده نداشتند،
بلکه مسیر خود را با تلاش، نظم و ممارست هموار کردند. مطالعه زندگی نامه آنها نشان می‌دهد که خلاقیت چیزی نیست که یک شبه به دست آید، بلکه حاصل پیوستگی تلاش، تجربیات و گاه حتی شکست هاست. این زندگی نامه ها چهره انسانی و واقعی معماران را نشان می‌دهد. شخصیت، باورها، عادتهای کاری و مسیر تحول آنها به سوی خلاقیت نکاتی هستند که می‌توانند بیش از آثار آن معماران الهام بخش باشند. البته این نوشته‌ها باید بی‌طرفانه و مبتنی بر صحت و واقعیت باشد. گوران شیلت خوش اقبال بوده که به بسیاری از اسناد و ترسیمات دست اول آلوار آلتو دسترسی داشته و بدون بتگرایی زندگی نامه او را نوشته. بنابر نوشته‌ها و شواهد او، آلتو در ابتدا دانشجوی درخور توجهی نبوده و در دوران خود نقشه‌کش خوبی نیز نبود. وی بعداً از طریق فرایند همیشگی انتظام، سخت‌کوشی و انعطاف به پیشرفت خلاقه و موفقیت دست یافت. در دوران گذشته شاگردان برای آموختن از اساتید بزرگ سرزمین‌ها را در می‌نوردیدند. اما امروز زندگی نامه‌های معماران این فرصت را فراهم کردند تا بدون محدودیت زمان و مکان از مسیرهای طی شده دیگران بیاموزیم. چه بسا در میان این سطور جرقه‌ای برای خلاقیت خود یابیم. به انتهای اپیزود رسیدیم. معماری جامع نگر مسیری نیست که یک شبه پیموده شود. دستیابی به جامعیت فرایندی تدریجی است که از شناخت، تجربه و تأمل مداوم شکل می‌گیرد. تک‌بعدی نگری در نهایت به محدودیت می‌انجامد، اما رویکرد جامع به سوی خلاقیت کمک می‌کند که اثر معماری متعادل، پویا و معنادار باشد. در این دو اپیزود از راهبردهای محسوس و نامحسوس در خلاقیت معماری گفتیم. اما هر معمار بر اساس درک و بیان شخصی خود مسیر خلاقیتش را می‌یابد. هیچ رویکردی نسخه قطعی و نهایی نیست، بلکه ترکیبی از عوامل مختلف راه حل‌های منحصر به فرد را شکل می‌دهد. بوتیقای معماری از ذهن معمار آغاز می‌شود. رویکرد بوتیقا در معماری به دنبال جامعیتی شاعرانه است، نه به معنای گستره جهانی و بی حد و مرز که هویت را در خود ببلعد، بلکه تلفیقی از اندیشه و احساس یا فرم و معنا در تعادل با فرهنگ و هویت. اما این جامعیت را چگونه میتوان در معماری ایران جست؟ آیا بوتیقای معماری در تعامل با بستر تاریخی و فرهنگ ایران راهی برای خلق فضاهای با معنا و هویتمند ارائه میدهد؟ در اپیزود بعدی با الهام از کتاب خشت و خیال به باطن معماری ایرانی میپردازیم. من بهزاد میرزایی یگانه هستم، میزبان شما در پادکست تاقچه. برای مشاهده نسخه تصویری پادکست و تصاویر مرتبط با این اپیزود به وبسایت هنر معمار مراجعه کنید. اگر این پادکست برای شما جذاب بوده، آن را با دیگران به اشتراک بگذارید و نظرات خود را با ما در میان بگذارید. تا اپیزود بعدی، بدرود.